اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. یک ویدیوی مختصر در خدمت شما حاضر خدمت هستم. سوال ایه که چرا بلاها بعض اوقات چرا مصیبت ها برای انسان میه؟ ریشه از این مصیبت ها چیه؟ در من روایات و علما مختلف وجوهات را و مختلف ریزنز را برای ازی که انسان در مشکلات گرفتار میشه، در مریضی گرفتار میشه، در بیماری گرفتار میشه، در مسائل اقتصادی برایش میه، مختلف ریزن سے بیان کرده. یکی از ریزن ممکنه مختلف باشه. یکی از ریزن ایه که در من روایات هم ده و امام صادق علیه السلام و ای بزرگوار ای رئیس مذهب ای تر گفته که هر رگی که انسان کٹ شونه گردن چی، مثلا رگی بدن چی کٹ شونه خون باید. این به عنوان یک مثال امام پیش کرده. یا هر مصیبتی که برای انسان مایه، یا حتی سردرد میشه انسان، یا حتی مریض میشه انسان، یک کلانترین وجهشی به خاطر گناه های انسان است، به خاطر معصیت های است. خداوند متعال من قرآن مایه بیان مونه و امام صادق علیه السلام این آیه بسیار بزرگ را میخوانه و ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم و یعفو عن کثیر. موگه که مصیبتی که انسان قرآن موگه برش وارد میشه و روبرو میشه که یک مصیبت، که یک مشکل، که یک گرفتاری، او به خاطر ازی است که از خاطر دستای خوشی است، از خاطر کارهای خود انسان هست، از خاطر گناه های انسان هست. دنیا دار مکافات هم است، دو دنیا هم جزا و سزا مینگرنی، لیکن دمی دنیا هم باور کن بسیاری از اعمال خورمو مینگرنی. لذا ممکنه یک وقت تو یکو کس توهین کده باشی، ممکنه تو توهین شونی، ممکنه یک آدم را تو بیعزت کده باشی، تو هم بیعزت میشی. بعضو بعد انسان میگنه که برایش اقتصادی مشکلات مایه که واقعا یکشی دو نموشه، پیسه برای پیسه در او خرج مونه یا کمایی مونه، ببخشین کمایی مونه پیسه شی جمع نموشه، منی کاروبارشی برکت نداره. اونجا قرآن امیر مگه و ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم. دست ایدی یعنی دست از خود خواسته انسان. البته زباد امام صادق علیه السلام امی آیه را مطابق آیه را مگه و یعفو عن کثیر، حتی که اگر بلاهایی که انسان برش نازل میشه از خاطر گناهایشی، بازم پروردگار عالم عفو در گذرش بیشتر از است که انسان در مصیبت ها و در بلاها مبتلا کنه. بلاهایی که انسان برای انسان مایه، مصیبت هایی که برای انسان مایه، مشکلات که برای انسان مایه، مریضی که برای انسان مایه، پروردگار از این طریق میخواه موشمور پاک کنه، موشمور یک تنبیه کنه، موشمور یک کسته گنتی کسته بیزنه، یک چوبی بیزنه که مو بیدار شونیم که ما چرا فلان گناه را کدوم، چرا فلان بنده خدا را غیبت چی کدوم، چرا فلان نفر ما توهین کدوم، چرا فلان نفر ما پس پشتی چاه کسته کندوم، چرا ما فلان نفر حسد کدوم، یا دیگه گناه ها، زنا خدا نخواسته، یا شراب خوردی خدا نخواسته، یا گانه گوش کدو، اینها تمام از خود یک آثار بد داره. گناه خود از خود یک آثار وضعی داره، یعنی معنیش اینه که دمزی دنیا هم انسان بعض از گناه ها که انجام میده و دمزی دنیا او از خود آثار خودشو میده، نتایج خود کسی شو میده. بالکل مانند گلاس زار ولیه که انسان یک گلاس زار حتی اگر خبرم نباشه بخوره خو انسان زار انسان را مکشه، انسان را از بین مبره. گناه هم میتره، لیکن از اول باب این لطف و کرم پروردگار عالم هست که یکو از طریق ازی بلاهایی که بریز نازل میشه از خاطر اون کارای خودمو خدا میخواه ما رو ببخشه. بازم پروردگار عالم اگر برای گو کس بلا هم نازل نمونه، پروردگار عالم میخواهش عفو در گذرشی از که عذاب شی است، از عقوبت شی است، از او کدر زیادتر است. و یعفو عن کثیر، عفو در گذرشی بسیار زیاد است. امام صادق علیه السلام میگه. لذا بعض اوقات عزیزان من اگر برای انسان بلا نازل میشه، انسان طرف اعمال خود توجه بیده، طرف کردار خود توجه بیده، طرف مسائل های شخصی خود توجه بیده، عادت های خود توخ کنن که یار ما خو اگر این بلاها که بریم نازل شده خدا نخواسته تکنیه که ما خود ما ده سبب شی ما خود ما باشم. چون که بعضی از بلاها، بعضی از مصیبت ها برای اولیاء الله ما یا برای حضرت ایوب علیه السلام خود بلای کربلا که یک گرفتاری، یک مصیبت یا یک آزمایش یا یک امتحان بسیار وسیع بود، خب برای امام حسین علیه السلام هم آمد. اونجا خب امام حسین نعوذ بالله گناه نکرد، از خاطر از اینکه مقامش بالاتر موره. لیکن یکی از وجوهات برای ما و شما عام آدما ایه که ما معمولا گناه ها را انجام میدیم، خب معصوم هم نیستی،
لذا باید توجه داشته باشی به طرف اعمال خوب. پروردگار عالم شما توفیق بده که اعمال خود صحیح کنی تا از بلاها، تا از مشکلات، تا از گرفتاری ها، تا از مریضی ها، تا از مسائل اقتصادی نجات پیدا کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.